ژول ورن، نویسنده پرمایه و ارجمند فرانسوی، در بامداد یکی از روزهای پاییز سال 1862 میلادی در کوچه ژاکن پاریس داخل مؤسسه مطبوعاتی حاضر شد و پس از یک سلسله مذاکرات مقدماتی و متعارفی نخستین اثر علمی و ارزنده‌اش را که در قالب جزوه پراکنده‌ای تحت عنوان 5 هفته در بالون تحریر و تدوین کرده بود جهت بررسی و چاپ به ناشر معروف تقدیم شد. هزل که خود شخصیت برازنده و فرزانه‌ای است و در آن زمان حکایات جذاب و سحرانگیزی با نام مستعار پژ-استال برای کودکان می‌نوشت و فرهنگستان فرانسه به چند پدیده پسندیده و